یک برادر خواهش کرد که بهر غریبان سخن گفته باش. آخر من از گلشن گلزار به گلستان چی نویسم؟ من خود غریبم، به غریبان چی نویسم؟ در ملک غریب گشته ما با دل پرخون، با این دل پرخون به عزیزان چی نویسم؟ من فقط از درگاه الهی دعای آن را میکنم که ای مرد غریب هرگز تو بیمار مشو، از تقدیر تلخ خود دل آزار مشو. گر چرخ فلک بدوش تو آرد غم، معیوس و جگر سوخته و افگار مشو. از خانه بر آمده در این راه به نیت، بر نفس شیاطین تو گرفتار مشو. گر جان به لبت رسید از این تنگ دستی، بر لقمه فروخته دین و کوفار مشو. آخر به یگان شک و شبهه علمهای غریبی در جوانی می کند پیرم، عذاب شام غربت را کسی دور از وطن داند